چه بلو بده سرکت شما خواهش میکنم لایک کامنتاریا و همین آورا با دیگران روان کنید تا که یگان برادر و خواهرم بینه کمک خچه برسون. سلام علیکم. دیگه قوتی گوزنی ندارم. من خانه ماجیر شد. دیگه سوخت در گرفت رفت. السلام علیکم مردم و خواهران گرامی، خوب است ان شاء الله. الله حفظتون کنه. مردم و خواهران گرامی، از هر یک شما خواهش میکنم لایک کامنتاریا و همین آورا با دیگران روان کنید تا که یگان برادر و خواهرم بینه کمک خچه برسوند ان شاء الله. مردم و خواهران گرامی، این اویله‌ای که میبینید مصیبت بالای سرشون آمده است. در یک خانه 3 اویله زندگی میکردند و خانه‌شان در گرفت. سبحان الله، کلینشون با نبیره‌شون در بالینسه هستند. 30% نبیره‌شون سوختگی است. ما در نوار میمونیم به خاطر الله کمک کنه کی چی قدر میتونه 10 روبل 20 روبل 100 روبل قدرت به توانایی. ما تصمیم گرفتیم که برای همین اویله یک خانه دیگر ان شاء الله که ساخته دهیم. مردم خواهران گرامی، بی‌طرف نباشید کی چی قدر میتونه کمک چه دریغ ندارد و اشک مادر بینید که در چه حالت قرار دارد و مجبور شدند که به ما و شما مراجعت کرده استیم. بی‌طرف نباشید. سلام علیکم و رحمت الله. سلام علیکم. دیگه قوتی گوزنی ندارم. من خانه ماجیر شد. دیگه سوخت در گرفت رفت. در این دو عرفه خانه در بدر شدیم. دیگه نمیدانیم که کجا رویم. دیگه نمیتونم دیگه گوز دیگه 2 تا بیمار دارم در بالینسه. دیگه کمک نداریم که دیگه لای کنیم دیگه. در حالت سوختار کلینن نبیرچتان در درنی خانه بدن؟ خودم در آمدم نتونستم گودک گرفتم. گودک 30% سوخته؟ گودک 30% سوخته. کلینا به دهنی تریزه در آمد. گفت خاله جان گودک نیست. گفتم در کجایی؟ گفت که در بری بالایی. در گشتک در تریزه شکسته که در آمد گودک همین دستش گرفت و فرد. 30% از گودک سوختگی در انیماسیونی وزبین گودک. کلینم در بالینسه. باز شما 2 روز شد در بدر. ما در بدر مازی. مردم اید قید کردن شما؟ ما هیچ گویا. برای همین اید چقدر رای کردم دیگه. با مردم مهاجر چی گفتنه؟ چی خواهش داره؟ شما دستگیری کنه؟ میخوام که در ما هم کمک کنه. با مردم مهاجر، با مردم دست بخیر چی گفتنه؟ من میدونم که حاضر حالت شما به نهایت وزبینه. اینا گواره سوختگی را بینن که ادرین همه کودک برآوردگی. برآوردم کودک. شما حاضر چی گفتنه مادر عزیز؟ میخوام که ماده کمک کنه. شرایط زندگیتون وزبین حاضر. نه کورپا نه ماتراس نه هیچ چیز نمیدونم چیکار کنیم دیگه. در یک همی خونه چند اویله بود؟ 3 اویله. 3 اویله واسه به سرپناه مونده. اما ما در بدر مازی چیکار کنم دیگه؟ شب سیتی به نام بچه کلانی صادق پرویز اسماعیلویچ. کارت زیبربان داداسی بچه میداکیم صادق اسماعیلویچ. وای کارت داداسی وای. در همین شوکم نمیدونم فکری دادرم کنم یا این فکری خانوم کنم. فکری دویرام کنم. من هر روز 3 بار 4 بار به بالینسه رفته بیام برای دویرام که این روز دارو در کار بشه، بیروز خون در کار بشه. همین خدای تعالی همین یگان بندی مسلمان همین چه نشانته. همین خیلی حالت های.
یعنی که اما که جان غمای شما پای در پای شد غمای ما در پای شد دادرم گم شد من روزی 14 چسلر برم برآمده خانه ساعت 10 رفتگی تو خاطر بهتره. شما خودتون یک پاتون در مدرسه خونه و در برنسا یک پامو در عدل بلیستو یک پامو در مورگو بریم بیمارخانه کی برای این اگجو ما کفتکو بریم یومیم. یعنی ما دلوی دایره گشتیم که در کدام بخیر خودش مردگی باشه اگه لوی دایره میبروردگی است. الان ما در حالتی همیش چیز بودیم و من با حاضی من بسر ما من خیلی حالت ها اومد. الان با خانه من روزی من 20 بود من خانه سحری در گرفت ساعت 8 سحر من نویره در دوری خانه بود. در دوری همی گواره بودم؟ در دوری من همی گواره بود. من خیلی خیلی من گازی خانه همه سوخ رفت هرچی همه نویره خیلی برواردی من حاضی در بیمارخانه بستریه یک در ریمناتی یک دیگه در پلات حاضی خوال اکو حاضی اکو لچینی چون راسته آیادی با چی بشه اکو من نمیدونم اکو خدای تعالی خودش میتونه. واسه ای مردم مهاجر چی خواهش دارن شما در کمک مردم مهاجر ما خواهش داریم که خیلی کی میتونه خیلی کمک کنه اگر کی میتونه خیلی کمک خود رسانه که مردم مهاجر مردم دست بخیر دست بخیر من نمیدونم کی که از دستش بیا یک چی کمک کنه اشتباهی ما همه خانه پوش بگیریم که همین سه اویله به سرپلا نمونه. واسه در خونه همسایه‌ها حاضی ما در خونه همسایه‌ها من یک روز در خانه اینش رفته شب روز کرده یک روز در خانه اینش رفته شب روز کرده من حاضی در همین حالتی و کریتیسکی من شدیم. الله مددگارتون باشه. خدای تعالی اکو یگان بندی مسلمان خدا دست را اینا بره این حالت‌های اکو یکی بشده این یکی بشده خودش همه از دروغ کی و همه چیز سنتتیکی همین یک گوره شد همین شکفی زمان برآمدگی همین یک خراب شد دیگه یگام تشت نمون نه کورپا مونده ماتراز مونده پولیش مونده پسود مون همه در دویم شکفو بود سوخ رفت همه شبالا ماشینا دو بار کنیم برده همش پرسوزی